اول اسفند، حالا مطابق بررسی های فنی که از نظر روزش سازمان انرژی اتمی انجام خواهد داد، قطعا ایران اگر تا اون روز تعهدات طرف های مقابل انجام نپذیرفته شده باشه، دولت مکلفه بر اساس قانون مجلس که پروتکل الحاقی رو، اجرای داوطلبانه پروتکل الحاقی رو متوقف کنه. ضرب الاجل ایران برای طرفهای توافق هسته‌ای، تهدیدها به کجا ختم می‌شوند؟ از یک پژوهشگر در بنیاد دفاع از دموکراسی می‌پرسیم آیا فشارها ایران را خطرناک‌تر کرده؟ و از مدیر پروژه ایران در گروه بین‌المللی بحران می‌پرسیم که ممکن است دو طرف به نقطه‌ای بدون بازگشت برسند؟ همچنین در برنامه امشب یک انتصاب جنجالی در دولت روحانی، استاندار پرحاشیه خوزستان رئیس سازمان استاندارد شد. پارکور در تخت جمشید و سیوسپل، بی توجهی به آثار باستانی ایران دوباره جلب توجه کرد. و نگاهی به سرگذشت هنری گلنوش خالقی، رهبر ارکستر ایرانی که در آمریکا درگذشت. شصت دقیقه زنده از بی بی سی در لندن. خیلی وقتها سیاست دنیای علامتها و نشانه هاست، دنیای هشدارها و حرفای چند پهلو. در مناقشه میان ایران و غرب بر سر برنامه هسته‌ای، این نشانه ها و هشدارها نگرانی ها را به سطحی فراتر از قبل رسانده. یک مقام حکومتی ایران اخیراً برای اولین بار از احتمال رفتن به طرف سلاح اتمی حرف زده. در کنار آن، ایران تولید اورانیوم فلزی را شروع کرده. در تازه ترین اقدام هم برای پایان دادن به نظارت های سرزده کارشناسان آژانس بین المللی انرژی اتمی، ضرب الاجل تعیین شده. تهران میگوید که طرف مقابل چندان برای برجام اهمیتی قائل نیست. دلیلش تحریم های فلج کننده ای که اقتصاد ایران را زمین گیر کرده. اروپا و آمریکا میگویند ایران نمیتواند قدم به قدم از توافق هسته ای فاصله بگیرد و انتظار داشته باشد دیگران آن را عمل کنند. آیا اولویت قطعی ایران برداشتن فشارهای غرب است؟ یا به گفته وزیر اطلاعات ایران، این گربه گیر کرده در کنج زمانی نچندان دور ممکن است تعارفات را کنار بگذارد و به طرف تولید بمب اتمی برود؟ بیشتر در این باره حرف میزنیم. اول گزارشی از کسرا ناجی. بر اساس پروتکل الحاقی، بازرسان آژانس بین‌المللی انرژی اتمی می‌توانند به طور سرزده از سایت‌های مورد نظرشان دیدن کنند تا مطمئن شوند که فعالیت‌های هسته‌ای ایران صلح‌آمیز است. به طور متوسط حدود شاید 40 بازدید سرزده در سال در سال‌های اخیر. محدود کردن کار آنها حالا قدم دیگری از سوی ایران است برای بالا بردن فشار بر جامعه جهانی. در هفته اول اسفند، حالا مطابق بررسی‌های فنی که از نظر روزش سازمان انرژی اتمی انجام خواهد داد، قطعا ایران اگر تا اون روز تعهدات طرف‌های مقابل انجام نپذیرفته شده باشه، دولت مکلفه بر اساس قانون مجلس که پروتکل الحاقی رو، اجرای داوطلبانه پروتکل الحاقی رو متوقف کنه. جلب توافق ایران برای اجرای پروتکل الحاقی یکی از دستاوردهای بزرگ جامعه جهانی در مذاکرات هسته‌ای بود. ایران متعهد شد که اجازه بدهد بازرسان آژانس اضافه بر وظایف معمولشان در بازدید از مکانهای اعلام شده، از هر مکانی که لازم دانستند با اخطاری 3 هفته‌ای دیدن کنند، به غیر از پایگاه‌های نظامی. نظارت‌های فراپادمانی متوقف میشه. نظارت‌های فراپادمانی یعنی نظارت‌هایی که در چارچوب پروتکل الحاقی جمهوری اسلامی ایران پذیرفته بود که به صورت داوطلبانه انجام بده، به معنای توقف تمامی نظارت‌ها نیست. ایران عضو پادمان هست و بر اساس تعهدات پادمانی خودش
قطعا بخش عمده ای از این نظارت ها رو نگه خواهد داشت. ایران امیدوار است با تهدید به خروج از پروتکل الحاقی فشار رو بر آمریکا و کشورهای غربی برای برداشته شدن فوری تحریم ها افزایش داد. این نخست وزیر بریتانیا دیشب در گفتگویی با شبکه تلویزیونی CBS آمریکا که میگوید با رئیس جمهوری آمریکا گفتگوهایی داشته است که نشان از تحولات مهمی دارد در نحوه نگاه مشترک دو کشور به مسائل جهانی و از جمله مسئله ایران. در وین نماینده ایران در آژانس حالا رسما در نامه‌ای به این سازمان اطلاع داده که این کشور اجرای داوطلبانه پروتکل الحاقی را از روز 23 فوریه 5 اسفند متوقف خواهد کرد. نامه‌ای که ایران را در مقابل آژانس هم قرار خواهد داد. چون از طریق همین پروتکل الحاقی بود که بازرسان آژانس در ماه‌های گذشته رد مواد رادیواکتیو را در 3 نقطه در ایران که قبلا اعلام نشده بود پیدا کردند. ردی که آژانس میگوید هنوز توضیحات قانع کننده ای درباره آن از ایران دریافت نکرده است. کسرانجی BBC. آندرا استریکر پژوهشگر مطالعات عدم اشاعه سلاح‌های اتمی در بنیاد دفاع از دموکراسی FDD از واشنگتن DC با ما هستند. خانم استریکر، آیا این فشارهایی که بر ایران وارد شده ایران رو به سلاح اتمی بسیار نزدیک نکرده؟ مرسی که از من دعوت کردین. من فکر میکنم ایران خیلی داره بازی تحریک کننده رو انجام میده. عملا وارد باج‌خواهی شده. ایران برجام رو میخواهد برای اینکه یک معامله خوبی برای ایران هست، اما یک اشتباه راهبردی برای آمریکا بود، برای بریتانیا و برای خاورمیانه و تمام دنیا. برای منو این ایران امروز داره تهدید کرده که دسترسی بازرسان بین‌المللی رو به توسط هسته‌ایش محدود خواهی کرد و این نشون میده که چقدر راحت‌تر میتونه دست به بحث‌های فعالیت‌های هسته‌ای بزنه که مربوط به اقدامات نظامی بشه. این یک شکست و ناکامی هستش، ولی به نظر من ما نباید تسلیم باج‌خواهی هسته‌ای بشیم و باید درخواست بکنیم که برجام به یک توافق خیلی قوی‌تری بدل بشه. حرف ایران این است که برجام اجرا می شد، ایران به تعهدات خودش کاملا متعهد بود، پایبند بود. طرفی که از برجام خارج شد و فشارها رو بر ایران زیاد کرد، ایران رو در این موقعیت قرار داده. میگن که مقصر طرف مقابله. بله، اونها این حرف رو می زنن، ولی متاسفانه پرزیدنت ترامپ مجبور بود که سعی بکنه تصحیح بکنه اشتباهات سلف خودشو در ارتباط با ایران. او دریافت که نمیتونه کاملا تحریم ها رو لغو بکنه برای ایران، ولی در این حال ایران تعهدات بیشتری نده، امتیازات بیشتری نده. مثلا همین پروتکل الحاقی، ایران ملزم نبود که پروتکل الحاقی پایبند باشه بعد از یک دوره خاصی، مجبور نبود که پروتکل الحاقی رو تبدیل به قانون کشور خودش بکنه. ایران اجازه پیدا میکرد که ظرف 2.5 سال بتونه برنامه غنی‌سازیش رو در سطح صنعتی اعمال بکنه. بر همین خیلی بده که الان ما مواجه هستیم با چنین باج‌خواهی هسته‌ای، ولی دولت بایدن نباید تسلیم باج‌خواهی بشن. اونها باید تأکید بکنن که برجام به یک معامله بهتر بدل بشه. اگر بعد از یک مدتی قرار بود این اتفاق‌ها بیفته، الان در شرایط کنونی این اتفاق‌ها در حال افتادن، فکر نمی‌کنید که فشارها ایران و همینطور طرفهای ایران رو به این نقطه رسونده؟ من فکر بکنم ما باید برگردیم به عقب و به یاد بیاریم که ایران به خاطر یک برنامه هسته‌ای پنهانی برای تولید سلاح هسته‌ای خیلی وقت پیش مورد تحقیق قرار گرفت. تا سال 2003 وقتی که نظارت‌های بین‌المللی باعث شد که ایران وقفه در این برنامه ایجاد بکنه و پیام‌های دیگه از برنامه خودش رو پنهان کنه، اما این برنامه ادامه داشته. تا الان هم جامعه بین‌المللی رو با این فعالیت‌های هسته‌ایش گول زده و این توافق هم که انجام شد
در چارچوب برجام توجه به باجخواهی حکومت ایران و این فعالیت پنهانیش نکرد. ما باید از ایران بخوایم که توضیح بده، قانع بکنه که برنامه هسته‌ایش صلح‌آمیز هست، به بازرسان اجازه بازرسی گسترده تحصیلات هسته‌ای بده و اجازه بده بازرسان بتونن راستی آزمایی کنن که ایران های برنامه صلح‌آمیز هست و میتونه غنی‌سازی بکنه یا نه. ولی واقعیت اینه که اصلا ایران نباید اجازه غنی‌سازی داشته باشه. ایران میگه که در چارچوب برجام بارها بازرسان آژانس بین‌المللی انرژی اتمی به سایت های ایران سر زدن. بعد از اون در گزارش های متعدد زمانی که دو طرف برجام رو رعایت میکردند پایبندی ایران رو گزارش کردند. آژانس این چیزی که شما میگید رو قبلا انجام داده. به هر حال ایران همین الان داره برجام رو نقض میکنه، داره سانتریفیوژ های پیشرفته درست میکنه، داره بیش از 20% غنی سازی میکنه. با برجام یا بدون برجام این حرکات ایران تهدید کننده است. ایران داره این ریسک رو میپذیره که کشورهای اروپایی با آمریکا ملحق بشن، دنبال برنامه‌ای بهتر باشن، چه بسا روسیه و چین هم همراه این تلاش‌ها بشن برای یک توافق دیگر. ایران داره یک بازی خطرناکی رو شروع می‌کنه و با این حرکاتش یک خطر زیادی رو در جامعه ایجاد کرده. خانم استریکر، برجام رو شما قبول نداشتید، رئیس جمهوری قبلی آمریکا قبول نداشت، ازش خارج شدن، سیاست فشار حداکثری رو دنبال کردند و الان به این نقطه رسیدیم. چه کار باید بشه؟ فکر نمی کنید که همون سیاست فشار حداکثری کار رو به اینجا رسونده؟ بله، بحث که شما می کنید سختی هستش که بشه ما رد بکنیم اون رو، ولی فشار حد اکثری یک سری اهرم هایی رو دست ما داد که میتونیم اینها رو اعمال بکنیم. ایران میخواد برای لغو تحریم ها این تعهداش رو کاهش بده، اما اونا نمیتونن فراموش کنن نفت خودشون رو بفروشن، نمیتونن داد و ستد بکنن به خاطر محدودیت های بانکی، احتیاج دارن که تحریم ها لغو بشه. به نظر من برای برگشت به توافقی که اجازه میده اونها دوباره بتونن اورانیوم غنی شده از خودشون انبار بکنن که بعدن اون رو استفاده بکنن در جهت تولید سلاح هسته ای، ما باید این یه دستی ایران رو درک بکنیم، اجازه این باجخواهی رو ندیم و برخورد با برنامه هسته‌ای رو مشابه دولت گذشته ادامه بدیم. خانم استریکر، در موردی بسیار نادر برای اولین بار یک مقام ارشد حکومتی در ایران حرف از این زده که ممکنه ایران به طرف ساختن سلاح اتمی هم بره. اگر ایران به این سمت بره غرب چه گزینه‌هایی داره؟ چی کار میتونن بکنند؟ بله، خیلی گزینه‌های سختی پیش رو هست. به نظر من زیاد احتمال نداره که ایران طرف تولید سلاح هسته‌ای بره. بعد میدونم ایران این کارو کنه. فکر کنم اونا بیشتر هدفش این هستش که تحریم‌ها لغو بشن، چون اقتصادشون در وضعیت بسیار سختی قرار داره. ایران نمیخواد مثلا به سرنوشت کره شمالی دوچار بشه. تولید یک سلاح هسته‌ای جهان رو علیه ایران متحد خواهد کرد و بعد باعث خواهد شد در داخل هم نارضایتی زیاد ایجاد بشه، قیامی علیه حکومت ایجاد بشه و اگر این کارم بکنن احتمال درگیری نظامی هم وجود داره. بنابراین کلن ایران وارد بازی خطرناکی شده. شما میگید که فکر نمی‌کنید ایران به سمت سلاح اتمی بره، پس همه این حرفا بهانه‌جوییه؟ اونها میدونید اونها میگن که شاید این کارو بکنن. این خودش نشون میده که ما از ریشه نتونستیم برخورد درستی با برنامه هسته‌ای ایران داشته باشیم. قطعنامه‌های شورای امنیت سازمان ملل از ایران میخواست که دست از غنی‌سازی اورانیوم برداره. من فکر میکنم برای یک توافق در آینده بعد مبنا رو این قرار بدیم. ایران باید نشون بده که دنبال جنبه‌های نظامی فعالیت‌های هسته‌ای نیست. ایران باید نشون بده که موشک‌های بالستیک نمی‌خواد که توانایی هسته‌ای داشته باشن. ایران احتیاج به غنی‌سازی نداره برای اینکه هم دنیا رو مورد تهدید قرار میده هم همسایگانش رو. ممنونم از آنژلا استریکر، پژوهشگر مطالعات عدم اشاعه سلاح‌های اتمی در بنیاد دفاع از دموکراسی FDD از واشنگتن DC با ما.
علی واعظ مدیر پروژه ایران در گروه بین المللی بحران هم از واشنگتن دی سی با ما هستن. آقای واعظ، موافقید که چندان تحرکی از طرف تیم آقای بایدن برای حل و فصل برنامه اتمی ایران دیده نمیشه علارغم انتظارهایی که در ابتدا وجود داشت؟ بله این درسته، ولی ببینید آقای موسوی، به هر حال الان از دولت بایدن تقریبا 4 هفته گذشته، از شروع به کار نماینده ویژه در امور ایران تقریبا 3 هفته گذشته، و به هر حال چند گامی که دولت آمریکا در حال حاضر داره برمی‌داره گام‌های زمانبری هستند. یک، مشورت با متحدین اروپایی و همچنین با متحدین منطقه‌ای هست که اگه نگاه کنید حتی در هفته گذشته برخی از این گفتگوها داشت انجام میشد با اروپایی‌ها، در هفته قبل با متحدین منطقه‌ای در هفته گذشته، بعد همچنین رایزنی‌های با کنگره باید صورت بگیره و بعد از این اون وقت باید یک اجماع در واشنگتن صورت بگیره در مورد رویکرد دولت آمریکا به این موضوع، و سپس یک اجماع بین آمریکا و 3 کشور اروپایی که یک جبهه متحد غرب وجود داشته باشه، و بعد در صورت امکان یک جبهه متحد 5+1 که روال کار مذاکراتی بود که به برجام منتهی شد، و اون وقت بشه با ایران در این زمینه صحبت کرد. بنابراین من فکر میکنم اگر این ضرب الاجلی که ایران تعیین کرده شاید 3-4 هفته عقب‌تر بود از این چیزی که الان هست، احتمالاً دولت آمریکا میتونست تا اون موقع سیاستشو نهایی بکنه، ولی متأسفانه زمان خیلی کوتاه بود. خب معنای این حرکت متفاوت خواهد بود با سیاست آقای ترامپ. به نظر میاد که اگر این روال ادامه پیدا بکنه، ادامه سیاست آقای ترامپ با چراغ خاموش. ببینید، من متوجه میشم که چنین برداشتی میشه کرد از عدم تحرکی که در این چند هفته ابتدایی دولت بایدن وجود داشته، ولی واقعا باید در نظر گرفت که به هر حال امروز آمریکا در یک شرایط بحرانی است، به خاطر بحران کرونا، به خاطر بسیاری از مسائل دیگه که دولت باش درگیر هست، و بنابراین مسئله ایران با وجودی که مهم هست شاید جزء 3 اولویت اصلی دولت بایدن نبوده، و همچنان من فکر می‌کنم سیاست قطعی دولت بایدن بازگشت به برجام هست، نه ادامه سیاست فشار حداکثری که تمام مقامات این دولت منطرف هستند که یک شکست حداکثری بوده، و اصلا به دنبال این نیستم که از تحریم‌هایی که ترامپ اعمال کرده بر ایران به عنوان اهرم استفاده بکنن برای اینکه فشار بیشتری به ایران بیارن یا امتیازگیری بیشتر بکنن یا باج‌خواهی بیشتری بکنن، ولی به هر حال در شرایطی هستیم که برای رسیدن به یک روند دیپلماتیک هنوز زمان بیشتری لازم است. یک مسئله اصولی هم اینجا هست که به نظرم باید در نظر گرفت. اگر خاطرتون باشه در طول مذاکرات برجام یک زمانی آقای ظریف گفته بودن که هرگز یک ایرانی را تهدید نکن، و مسلما مذاکره کنندگان آمریکایی هم دلشون نمیخواد که تحت فشار ضرب الاجل هایی که مجلس ایران تعیین کرده بخوان عمل بکنن، و بنابراین این موضوع رو هم باید به نظر من در نظر گرفت. مهمان قبلی ما معتقد بودن که تمام این کارها به خاطر امتیازگیریه، به خاطر این است که ایران در مذاکرات احتمالی دست بالا رو داشته باشه. ممکنه که کار به یک جایی برسه که نقطه‌ای بدون بازگشت باشه؟ بله، ببینید به هر حال در همه این مسائلی که پیش میاد که یک حالت قمار سیاسی و دیپلماتیک داره، همیشه جای خطا وجود داره. ببینید به عنوان مثال 3 کشور اروپایی در تمام این مدتی که پای برجام وایستادن از لحاظ سیاسی، من قبول دارم که از لحاظ اقتصادی نتونستن واقعا حمایت کنن از برجام، ولی از لحاظ سیاسی کاملا حمایت کردن، در شورای امنیت آمریکا رو کاملا منزوی کردن در دوره ترامپ، ولی تمام علت این که به برجام امیدوار بودن این بود که با وجودی که ایران محدودیت‌های هسته‌ای رو به تدریج کنار گذاشت، ولی همچنان شفافیت و بازرسی برنامه هسته ایران در سطح حداکثری بود. امروز با از دست رفتن قسمت مهمی از بازرسی‌های آژانس، این نگرانی واقعا برای کشورهای اروپایی هم ایجاد خواهد شد که واقعا نمی‌دونن ایران به طور کامل و کلی داره چه کار می‌کنه، و از این لحاظ هست که کاملا این امکان وجود داره که کشورهای اروپایی برن به شورای امنیت سازمان ملل و به دنبال این باشن که تحریم‌های سازمان ملل رو برگردونن، و می‌دونیم ایران گفته که در صورت چنین اقدامی ایران از پیمان منع گسترش سلاح‌های هسته‌ای خارج خواهد شد. بنابراین ما در یک بحران بسیار جدی قرار خواهیم گرفت که کاملا قابل پرهیز بود در صورتی که فرصت زمان بیشتری به دیپلماسی داده شده.
شما با رابرت مالی نماینده ویژه آمریکا در امور ایران از نزدیک کار کردید. به نظرتون چطور آدمی میاد؟ فکر میکنید که توان این رو داشته باشه که این کلاف سردرگم در رابطه ایران و آمریکا و حتی ایران غرب رو باز بکنه؟ ببینید، ایشون یک دیپلمات بسیار ماهر هست و بدون شک با مسئله برجام بسیار آشناست، با مسئله ایران و منطقه بسیار آشناست و جز معدود کسانی هست در آمریکا من فکر میکنم که میتونه از عهده این موضوع برویاد و در ضمن به هیچ وجه دوچار در واقع مشکلات ایدئولوژیکی که بسیاری از دیگر مقامات آمریکایی در طول 40 سال گذشته در مورد ایران داشتن، ایشون از این مسائل کاملا مبراست و میتونه به صورت منطقی به مسئله بپردازه و به دنبال راه حل برد باخت هم نیست واقعا و با بسیاری از مقامات ایران از گذشته رابطه داره و آشنا هست باشون و به نظر من اگر واقعا دیپلماسی فرصت کافی پیدا کنه میتونه آقای ملی نه تنها برجام رو زنده بکنه بلکه میتونه به سمت یک توافق بهتر برای دو طرف پیش بره. ولی مجددا ببینید، کسانی در ایران که این قانون مجلس رو نوشتن که بسیار هم آشنا بودن با هم مسائل مربوط به برجام هم مسائل مربوط به سیاست داخلی آمریکا، دقیقاً میدونستن که دارن چوب لای چرخ میذارن و به دنبال واقعا اهرم بیشتر برای ایران نیستن و به همین لحاظ هم بود که دولت آقای روحانی تا جایی که میتونست اجرای این قانون رو به عقب انداخت. ولی با این حال 3-4 هفته واقعا فرصت کافی نبوده برای دولت بایدن که بتونه سیاست منسجمی در مورد ایران تبیین و بعد اجرا بکنه. آقای وایز، اگر این ایجاد اجماع چند لایه‌ای که شما بهش اشاره کردید در آمریکا و همینطور این چوب لایه چرخ گذاشتن‌ها به تعبیر شما در داخل ایران باعث تأخیر در پروژه بشه، باعث تأخیر در حل و فصل موضوع بشه، امکان این وجود نداره که واقعا ایران به سمت ساخت سلاح اتمی حرکت بکنه؟ چون ما الان نشانه های زیادی میبینیم، نشانه های متعددی میبینیم، یکیش گفته های وزیر اطلاعات ایران. ببینید آقای موسوی، من واقعا معتقدم راه به سوی سلاح هسته‌ای در ایران به طور کلی بسته شده، نه فقط به خاطر اینکه برجام اجرایی شد در چند سال گذشته، بلکه به خاطر اینکه شما اگه نگاه کنید به سابقه چندین سال گذشته، از 20 سال گذشته تا امروز، برنامه هسته ایران به شدت مورد نفوذ و رخنه دستگاه‌های اطلاعاتی منطقه و غرب قرار گرفتن و تقریبا هر اقدامی که ایران کرده که خواسته مخفی نگه داره نهایتا آشکار شده و همچنین اینکه برنامه هسته ای از دانشمندان هسته ای در ایران ترور شدن، مورد حمله سایبری قرار گرفته، مراکز هسته ای ایران مورد عملیات خرابکارانه قرار گرفتن. در چنین شرایطی من بعید میدونم ایران واقعا بتونه به سمت سلاح هسته‌ای پیش بره بدون اینکه پیش از اون متوقف بشه، حالا یا توسط حمله نظامی یا توسط همین رخنه اطلاعاتی که خدمتتون عرض کردم. بنابراین این واقعا یک گزینه جدی نیست، ولی لااقل در کوتاه مدت، ولی به گمان من کارتایی که ایران داره بازی میکنه یه مقداری برای قوی کردن دستش هست، ولی یه مقداری هم از سوی برخی در ایران اصولاً برای این هست که میخوان برجام رو از بین ببرن، همونطور که ایده در آمریکا مهمان قبلی شما از اون جمله به دنبال این هستن که برجام رو در آمریکا از بین ببرن. ممنونم از علی واعظ، مدیر پروژه ایران در گروه بین المللی بحران از واشنگتن با ما. در ایران با شناسایی چندین مورد جدید ابتلا به نوع جهش یافته ویروس کرونا، نگرانی از موج تازه بیماری هم بیشتر شده. وزیر بهداشت میگوید اسفند سختی در پیش است. مقام‌های مسئول درباره افزایش موارد ابتلا تا 5 برابر قبل هشدار دادند. در حال حاضر 9 شهرستان در وضعیت قرمز شیوع کرونا قرار دارند و در 39 شهرستان هم وضعیت نارنجی است. استاندار تهران هم گفته عادی سازی شرایط و ساده انگاری شرایط را سخت‌تر خواهد کرد. فرین آسمی گزارش می‌دهد. زنگ خطر شیوع دوباره و پرقدرت کرونا در ایران. موارد ابتلا بار دیگر در حال افزایش است. اعلام خطر میکنم به همه عزیزان که با این ویروس با سهل‌انگاری مبارزه نباید کرد. خیلی باید حواسمون رو جمع کنیم. کیانوش جهانپور، سخنگوی سازمان غذا و داروی وزارت بهداشت، در توییتی اعلام کرده سویه جدید ویروس کرونا که اولین بار در کنت بریتانیا مشاهده شد، تنها در استان قزوین از 7 نفر گذشته.
وزارت بهداشت میگوید مبتلایان به نوع جهش یافته کرونا به قرنطینه اجباری میروند تا از گسترش آن جلوگیری شود. یک جهشی هستش که میزان شیوعش رو به طور متوسط 5 برابر و مرگ و میرش رو 3 برابر کرده. یعنی اگر یه زمانی در اوج پیک سوم ما در مملکت خودمون مثلا 1500 تا 2000 تا فوتی داشتیم، الان 15 برابر پیدا خواهیم کرد. اگر واقعا موج چهارم با ویروس انگلیسی بخواد تو مملکت حکمفرما بشه، چیزی که شروعش رو داریم میبینیم. حالا جوانترها بیشتر از قبل مبتلا میشوند. در خیلی از بیمارستان ها آمار تا 2 برابر بله افزایش داریم که افزایش پیدا کرده. نکته دیگه هم که میشه گفت در واقع اصطلاحا جابجایی سنیه که تقریبا ما بین 15-17% ابتلامون رو کشیده به زیر 25 سال. این خیلی اهمیت داره. اما به نظر میرسد نقطه امیدی هم وجود دارد. ما تنها نقطه‌ای که تاکنون میتونیم به عنوان نقطه مثبت تلقی کنیم این هستش که تمام گزارشات داخل کشور و عرصه جهانی تایید میکنه که تمام واریانت‌های جهش یافته و سویه های جدید ویروس علاوه بر تغییر در ترکیب تهاجمی اون کماکان به زدن ماسک، به ضد عفونی کردن سطوح و دست‌ها و به بست فاصله گذاشته به پاسخ میدن. وزارت بهداشت میگوید واکسن ساخته شده با همکاری ایران و کوبا در اوایل بهار، واکسن شرکت برکت در اواخر بهار و واکسن تولید مؤسسه رازی در اواسط تابستان آماده خواهد شد. با این حال بسیاری در مورد کارایی این واکسن ها تردید هایی دارند. فعلا به کادر درمان از واکسن های وارد شده روسی تزریق شده، اما معلوم نیست که دوزهای آینده این واکسن و واکسن های دیگری که ایران قرار است بخرد چه زمانی اکثر جمعیت ایران را پوشش خواهد داد. وضعیت شیوع کرونا در استان خوزستان همچنان وخیم است. آمار مبتلایانی که نیازمند بستری شدن در بیمارستان هستند روند صعودی داشته. باعث شده که نیاز به تخت‌های ICU رو افزایش پیدا بکنه. ما حدود 350 تخت ICU رو در استان در خدمت کرونا قرار داده بودیم. الان بعضی از شهرستان‌های ما با کمبود تخت مواجه هستند. ما مجبور شدیم تغییر کاربری بدیم. بعضی از بخش‌های دیگه مثل دیالیز رو به جاش دستگاه ونتیلاتور اینا استفاده بکنیم یا CCU رو تبدیل به ICU بکنیم تا بتونیم پاسخگوی نیاز مراجعین باشیم. تا اینجا مقام های مسئول غیر از هشدار و تمدید بعضی محدودیت ها اقدامات عملی خاصی برای مقابله با موج جدید شیوع کرونا انجام ندادند. سهل‌انگاری بسیاری از مردم و قرنطینه نکردن شهرها از طرف دولت باعث شده کرونا نرفته بازگردد. فرین آسمی، بی بی سی. غلامرضا شریعتی استاندار خوزستان با حکم رئیس جمهوری ایران رئیس سازمان استاندارد شده. نحوه مدیریت آقای شریعتی در خوزستان منتقدان زیادی داشت، از جمله کارگران، مردم سیل‌زده، روستاییان بی‌آب و حتی رسانه‌های نزدیک به حکومت. با این حال حسن روحانی گفته دلیل انتصاب آقای شریعتی به ریاست سازمان استاندارد تعهد و شایستگی او بوده. پرهام قبادی نگاهی کرده به کارنامه غلامرضا شریعتی در استان خوزستان. غلامرضا شریعتی استاندار خوزستان که حالا رئیس سازمان استاندارد ایران شده، مسئولی که رسانه ها و مقام های حکومتی هم به مدیریتش انتقاد دارند. چه تخصصی برای رئیس سازمان استاندارد باید وجود داشته باشه که یک استاندار با سابقه نچندان درخشانی میتونه بیاد و در این مسند قرار بگیره؟ آیا واقعا در کشور ما اینقدر کمبود مدیریته که مدیران بعد از هر کاری که میکنن فقط از یک پستی به پست دیگه جابجا میشن؟ مدیران از بین نمیروند، فقط از صندلی به صندلی دیگه میروند. آقای شریعتی دیروز با حکم حسن روحانی به مدت 4 سال به ریاست سازمان استاندارد منصوب شد. برخلاف نظر منتقدان، رئیس جمهوری ایران دلیل انتخاب آقای شریعتی را تعهد و شایستگی او ذکر می کند. اما طبق ارزیابی وزارت کشور خود آقای روحانی که اخیراً منتشر شد، آقای شریعتی ضعیف‌ترین استاندار ایران بوده. بر اساس این گزارش رتبه آخر را کسب کرده، در حالی که استان خوزستان در سالهای گذشته بیشترین اعتبارات را در بودجه سالانه به خود اختصاص داده. انتقادها به جنبه‌های مختلف عمل کرده است. در سیل آذر ماه در استان خوزستان گفت مشکل آب گرفتگی به او ارتباطی ندارد. شما چند سال استاندار خوزستان هستین؟ از 4 سال.
آقای شریعتی در این 4 سال چقدر از این مشکلی که اشاره میکنین و خودتون اقدام به رفعش کردین؟ اگه خاطر شریفتون باشه من اصلا که این جزء وظایف شهرداری هاست. در صورتی که پیشتر گفته بود بابت فاضلاب خوزستان میلیون ها یورو دریافت کرده. این امسال 50 میلیون یورو الان در اختیار است برای اصلاح شبکه فاضلاب. در پیام خداحافظیش از سمت استانداری خوزستان از مردمداری صحبت کرد. تلاش کردم استاندار پشت میزنشین نباشم. تلاش کردم هم استاندار باشم هم مردمدار. اما پیشتر نحوه برخورد او با مردم معترض و سیل زده جنجال به پا کرده بود. ما کاری میکنیم بر عربای فقط بر سوریه. حرفایی بی‌ربط نزن. مردم روستای قیزانیه اعتراضشان به دلیل بی‌آبی رسانه‌ای شد. آقای شریعتی وعده داد در چند هفته آبرسانی انجام شود. اما ماه‌ها بعد هنوز وضعیت اینطور بود. آجی این طرح آبرسانی که افتتاح کرد استاندار فرقی کرد؟ یعنی نه عزیزم هیچی فرقی نکرد. نحوه عمل کردش در قیزانیه صدای علیرضا پناهیان روحانی نزدیک به حکومت را هم درآورد. قدیما می‌دیدید مثلا بعضی ها از این درشگاه های باری حمل می کردن جای مثلا چی مثلا توش آب و وسیله و اینا می بردن. استاندار رو می بستن به یک گاری می گفتم هر روز باید بری آب ببری. تو مرده بودی؟ که اینا اعتراض کنن تظاهرات کنن. و این هم کارگران کارخانه نیشکر هفت‌تپه. گزارش هایی از دادگاه غیرعلنی مدیرعامل کارخانه هفت‌تپه منتشر شده مبنی بر رشوه $10,000 به همسر استاندار خوزستان. صاحب کارخانه متهم بزرگترین پرونده فساد ارضی کشور است. خوزستان استانی است که آب، نفت و گاز دارد اما محروم است. کسی که مدیریتش در سطح استان مورد انتقاد بسیاری بوده حالا قرار است کیفیت محصولات کل کشور را تضمین کند برای همه ایرانیان. پرهام قبادی، بی بی سی. داروش معمار روزنامه‌نگار از فرانکفورت با ماست. آقای معمار سردبیر پیشین هفته‌نامه میدان دیگر و ماهنامه اقتصاد مهرگان بودند. آقای معمار اگه بخوایم مقایسه بکنیم استاندار خوزستان رو گذاشتن رئیس سازمان استاندارد، این ترفیع به حساب میاد؟ من سلام میکنم خدمت شما. به نظر میاد که بله، استاندار خوزستان با توجه به این که طی 1.5 سال گذشته بعد از اوج گرفتن اعتراض ها نسبت به عملکردش تلاش داشته که تصدی در پایتخت در پست های بالاتر حاکمیتی داشته باشه، آنچه که آقای روحانی برای ایشون در نظر گرفته و بالاخره ایشون رو منصوب کرده به نسبت استانداری یک استان پر از مسئله، پر از حاشیه، ارتقا محسوب میشه. خود سازمان استاندار در موردش حرف و حدیث خیلی زیاد بوده. بالاخره سازمانیه که با شرکت‌های بزرگ در تماس است، شرکت‌هایی که میلیاردها تومان رو جابجا می‌کنند. چقدر واقعا جای مناسبی در نظر گرفته میشه برای استانداری مثل آقای شریعتی؟ خب نکته اصلی هم همین هست. در واقع منتقدین اعتقاد دارن که بعد از اینکه آقای احمدی نژاد در یک دوره داماد خودش رو در سازمان استاندارد منصوب کرد که ایشون هم سوابق مرتبط با این سازمان نداشتن و حواشی در واقع اتفاق افتاد، انتصاب آقای شریعتی هم که خب دکترای ایشون دکترای ژنتیک انسانی هست، هیچ سوابقی در حوزه استاندارد ندارن، در سازمانی که اساساً یک سازمان بسیار تخصصیه، همه کسانی که اونجا کار میکنن دارای در واقع سمت‌های تخصصی و دوره‌های کارشناسی تخصصی هستن، طبیعتاً مناقشه برانگیزه و میتونه مسائل و مشکلات خیلی زیاد و حاشیه‌های خیلی زیادی رو در این سازمان ایجاد بکنه. ما اخیراً شکایت‌های متعددی داشتیم، گزارش‌های متعددی داشتیم از سازمان استاندارد، مثلا در قم مسئله فساد مطرح بود، مسائلی از این دست.
چقدر ممکنه که این انتصاب ها در چهارچوب تلاش دولت برای بهبود وضعیت سازمان استاندارد باشه؟ خب مشخصا شما اگر به سوابق آقای شریعتی نگاه بکنید در استان خوزستان و نوع مدیریت ایشون متوجه میشید که متاسفانه بعید هست که دولت با این انگیزه اقدام به انتصاب کرده باشه. شما ببینید بزرگترین انتقادی که به منتقدین به مدیریت آقای شریعتی وارد کردن عدم شایسته سالاری در انتصابات هست، وضعیت مبهم اعتبارات پروژه‌های عمرانی در استان خوزستان هست و آشفتگی مدیریتی. خب مدیری که به خاطر این نکات آخرین امتیاز، یعنی کمترین امتیاز رو در بین همه استانداران در کشور گرفته، طبق آمار خود دولت یعنی وزارت کشور، چطور امکان داره که موفق بشه در سازمان استاندارد رویه متفاوتی رو ایجاد بکنه و در این سازمان برابر فساد یا مشکلات دیگه‌ای که قرار داره بتونه در واقع شرایط بهتری رو فراهم کنه؟ من فکر نمی‌کنم آقای شریعتی با توجه به سوابقشون در این خصوص موفق باشن یا اصلا دولت بر این اساس اقدام به انتصاب ایشون کرده باشه. در گزارش هم اشاره شد استان خوزستان بسیار پرمسئله بوده، اداره این استان، مسئله کارگران، ریزگردها، آب شرب، سیل، غیره و ذلک. رفتن آقای شریعتی ممکنه که برای این استان با توجه به عملکردشون که شما اشاره کردید خبر خوبی باشه؟ خب در صورت این موضوع یک خبر خوبی بود که استانداری که دولت منصوب می کرد یک استاندار با سطح توانایی فوق‌العاده در شرایط بحرانی فعلی استان خوزستان باشه. واقعیت اینه که مسائل استان خوزستان مسائل بسیار پیچیده ای هست و شرایط استان خوزستان از همیشه به خاطر مشکلات زیرساختی که داره بحرانی تر هست. استانداری که الان منصوب شده آقای قاسم سلیمانی دشتکی، خب به عملکرد ایشون در استانداری ایلام که نگاه میکنیم سوابق مدیریتی ایشون متوجه میشیم که متاسفانه سوابق روشنی ندارن. از طرفی چیزی که همین امروز باعث نگرانی بیشتر فعالین سیاسی در استان خوزستان شده این هست که نامه‌ای منتشر شده مبنی بر این که آقای سلیمانی دشتکی یکی از پیشنهاد دهندگان یا طراحی کنندگان طرح انتقال آب کارون از سرشاخه‌ها در کوکیلو بوی رحمت به فلات مرکزی ایران هست که بیشتر برای مصارف صنعتی هست و دولت برنامه ریزی اون رو داشته و خب این هم نکته‌ایه که بسیار نگران کننده است و به نظر میاد که انتصاب استاندار جدید هم بیشتر یک انتصاب سیاسی برای پیگیری برنامه‌هایی بوده که خب بالاخره دولت در نظر داره. ضمن این که از نظر فعالین سیاسی و اجتماعی در استان خوزستان این که دریابان شمخانی برای معارفه استاندار به نمایندگان مجلس که معترض بودن به انتصاب ایشون به خوزستان اومده، این به این معناست که دولت قصد این که تعامل داشته باشه با فضای سیاسی استان خوزستان رو در انتصاب استاندار جدید نداشته و همه اینا به نظر من روشن کننده این موضوع است که در ماهای پایانی کار دولت آقای روحانی بنابراین نیست که اتفاق مهمی برای حل مشکلات استان خوزستان رخ بده. اگه خیلی کوتاه بگید لطفاً، اصلا اشخاص و افراد چقدر واقعا اینجا مطرح هستن؟ یعنی اینکه حالا یک کس دیگه ای رو هم اگر میوردن میتونست مشکل آب، مشکل ریزگرد، مشکل کارگران رو در استان خوزستان حل کنه؟ ببینید بزرگترین مشکل در استان خوزستان مشکل شبکه راند و شبکه‌ای از انتصابات هست که با رویکرد سیاسی اقدام به عزل و نصب مدیران میکنه. این شبکه باعث آشفتگی مدیریتی در استان خوزستان میشه و بزرگترین مشکل استان خوزستان همین آشفتگی مدیریتی هست. در واقع آشفتگی مدیریتی باعث میشه که نه پروژه‌های عمرانی، نه برنامه‌های کوتاه مدت و نه بلند مدت دولت‌ها در خوزستان سرانجام نداشته باشه. بعضن در دوره‌هایی
که استاندارانی در خوزستان اومدن که برابر این سیستم و این در واقع شرایط ایستادن، موفقیت‌های مقطعی به دست اومده برای حل مشکلات این استان، ولی در غیر این صورت خب این اتفاق نیفتاده و به همین دلیل بله انتصاب افراد شایسته به عنوان استاندار، به عنوان مدیر کل در استان خوزستان قطعا میتونه تاثیرگذار باشه برای حل مشکلات یا حداقل در مسیر حل قرار گرفتن مشکلات این استان. ممنونم از داریوش معمار، روزنامه‌نگار از فرانکفورت آلمان بود. انتشار تصاویری از پرش به سبک پارکور روی بناهای تخت جمشید و 33 پل بحث بیتوجهی به حفظ آثار باستانی ایران را دوباره پیش کشیده. بسیاری از این کاربر آشفتند. اما چنانچه سیاوش اردلان در گزارشش میگوید، بیتوجهی به میراث فرهنگی ایران عمیق‌تر از تخلفات فردی است. این بافت تاریخی یزد است. مشتی نمونه خروار از بیتوجهی بعضی از مردم و مسئولان ایرانی به آثار تاریخی و فرهنگی. دیوار نویسی بخش کوچکی از این بیتوجهی است. انتشار اخیر فیلم پارکوربازی یک جوان ایرانی در تخت جمشید نشان داد اینجا مشکل اصلی نبود حفاظت است. مسئول مدیریت تخت جمشید تقصیر را به گردن خلوتی ناشی از کرونا انداخت. اما مطبوعات ایران پرسیدند اگه به جای یک پارکورکار دیوانه با پتک به سراغ تخت جمشید یا 33 پل رفته بود، شاید امروز ایران به سوگ یک فاجعه فرهنگی نشسته بود. اما وقتی نه با پتک که با بولدوزر و نه یک پارکورکار که هیئت امنای یک حسینیه به جان بنای 700 ساله در اردکان یزد افتاد، کسی به سوگ ننشست. بخشی از مشکل این است که بسیاری از میراث فرهنگی ایران از چشم گروه‌ها یا نهادهای مذهبی سد راه توسعه بناهای اسلامی است. این بقعه شاهزاده حمزه در ماهشهر است. تغییر نامش از شاهزاده به امامزاده و سبز کردن رنگ گنبدش از رنگ سفید کافی نبود که با یک صلوات کلن این بنای 500 ساله را از بین ببرند. از نمونه های برخورد دوگانه در حفظ و توسعه میراث فرهنگی ایرانی و اسلامی فراوان است. ترجیح دادن میراث اسلامی به آثار تاریخی ایرانی فقط در تخریب دومی نیست. نکته جالبش اینجاست رها کردنش به حال خود هم هست. متری پاسارگاد دارن زمین شوخ میزنن و کشاورزی میکنن. از آرامگاه کوروش خرداد 99 تا قلعه ساسانی فارس تا مقبره آناهیتا، مظاهر تاریخ باستان ایران در خطرند. آزادی اندیشه. موج سالهای اخیر باستانگرایی در ایران هم کمکی به بالا بردن حساسیت مردم نکرده. ولی مشکل فقط به از بین رفتن میراث ماقبل اسلام محدود نمی شود. این بافت تاریخی بلاد شاهپور در شهرستان دهدشت است. 45 هکتار وسعت دارد. یادگار دوران صفویه. حالا نه فقط ساختمان سازی واحدهای مسکونی این منطقه را دچار تخریب کرده، بلکه معتادان هم مردم را از اینجا گریزان کردند. چون خونه خمون نزدیک شد به این طرف اصلا نیا. هیچ جدرش داری نیا. چون محوطش مشکلات زیادی داره، رفت آمد معتادله. موارد همرسانی شده در شبکه‌های اجتماعی مثل بالا رفتن از ارگ کریم خانی هر از چنگ‌های افکار عمومی را متأثر و برآشفته می‌کند. یا تخریب قلعه هزار ساله در بخش زواره اردستان اصفهان. اما در نبود حفاظت و مدیریت هر گردشگری می‌تواند یک خاطی باشد. مسئولان اطمینان می‌دهند که هزاران خاطی را تحت پیگرد قرار دادند. در 9 ماهه ابتدای سال جاری آماری که بنده دارم 5000 اختاریه قانونی ابلاغ شده. نکته مهم این استش که فقط 10% اونها منجر به تشکیل پرونده قضایی و معرفی به دادگاه شده. بعضی از کارشناسان میگویند باید این پیگردها جریمه های مالی سنگین داشته باشد. با درآمدزایی از این راه دیگر مسئولان سازمان میراث فرهنگی نمیتوانند همه مشکلات را به پای نبود بودجه بگذارند. نگهداری، حفاظت، مرمت از این آثار تاریخی هم نیاز به اعتبارات زیادی داره و هم نیاز به نیروهای زیادی برای حفاظت. کمبود بودجه هم برای حفظ میراث فرهنگی یک واقعیت است. میراثی که اگر هدف بی‌تفاوتی مردم و سوء مدیریت مسئولان نشود، مثل پل‌های قدیمی لرستان گرفتار خشم طبیعت می‌شود. ایران نزدیک به 30,000 اثر ثبت شده ملی دارد و بسیاری بیشتر قطعات و اشیاء بناهایی که ارزش نگهداری دارند.
بودجه سازمان میراث فرهنگی اندک است، اما حفاظت از میراث فرهنگی منطق اقتصادی هم دارد. کشورهای با میراث فرهنگی بسیار کمتر درآمدهای هنگفتی از راه جذب گردشگر به دست می‌آورند. تا روزی که یادگارهای تاریخی جایی است برای یادگار نویسی، امید به حفظ یادگارها امیدی بیش نیست. سیاوش اردلان، BBC. گلنوش خالقی، موسیقیدان ایرانی و فرزند روح الله خالقی، دیروز در سن 80 سالگی در واشنگتن درگذشت. او نخستین زن ایرانی بود که در رشته رهبری کر تحصیل کرد و در دهه 50 خورشیدی رهبر کر رادیو تلویزیون ملی ایران بود. خانم خالقی مدت کوتاهی بعد از انقلاب ایران به آمریکا کوچ کرد و در این کشور با بنیانگذاری و رهبری ارکستر روح الله خالقی برای اشاعه موسیقی ایرانی کوشش کرد. پژمان اکبرزاده نگاهی کرده به فعالیت هنری او. سال 1353 خورشیدی آغاز فعالیت‌های حرفه‌ای گلنوش خالقی بود. به ایران دعوت شد تا کر رادیو تلویزیون ملی معروف به گروه هم‌آوازان را پایه‌گذاری کند. برنامه‌های گوناگونی توسط این گروه اجرا شد که بیشتر متمرکز به آثار کلاسیک غربی بود. رادیو تلویزیون در اون موقع یک ارکستر مجلسی داشت که چند سال بود که از تأسیسش می‌گذشت و خیلی هم موفق بود. و اینها برای اینکه ارکستر مجلسی بتونه فعالیت‌های بیشتری داشته باشه، تصمیم گرفتن که بهتره یه گروه کر هم داشته باشن که در همون حد حرفه‌ای تربیت بشه که بتونه با ارکستر همکاری کنه. و به همین دلیل وقتی من پیشنهاد کردم گروه هم‌آوازان ایجاد بشه، خیلی استقبال کردن. من البته پیشنهاد کردم که یک مدرسه کر ما درست کنیم و خیلی همکاری کردن و ما مدرسه هم‌آوازان رو به وجود آوردیم و گروه هم‌آوازان از توی اون مدرسه در حقیقت بیرون اومد. فعالیت‌های گروه روز به روز گسترده تر شد، ولی پیروزی انقلاب اسلامی موجب فروپاشی آن شد. آخرین اثر گروه ضبط مخفیانه سرود آزادی ساخته گلنوش خالقی با شعری از فریدون مشیری بود. یه روز که داشتم میرفتم تلویزیون، یکی از این صدابردارا که رئیس صدابرداری تلویزیون بود به من گفت که شنیدم یه سرود خیلی قشنگی ساختی. از قرار معلوم بچه های کور باهاش صحبت کرده بودن، گفته بودن یه گلنوش همچین کاری کرده و به من گفت که نمیخوای اینو ضبط کنی؟ گفتم از خدا می که همچین چیزی رو ضبط کنم، ولی نمیدونم اجازه میدن. گفت نه الان اجازه نمیدن تو اینو ضبط کنی، ولی ما یواشکی این کار خواهیم کرد. شاها بود به من گفت که من یه استودیو در اختیارتون میذارم، اگه پاسدارا بفهمن ما این کار داریم میکنیم یا قطع میکنن. نمیذارن، دو دفعه بیشتر نمیتونیم بذاریم، همین دو دفعه اول که میزنین باید خوب از آب در بیاد و همین بشه. و همینطور هم شد. بچه های کور کلپ تمرین کرده بودن با ارکستانی که دو دفعه ما زدیم، تمرین کردیم و اینو ضبط کردیم. گلنوش خالقی کمتر از یک سال پس از پیروزی انقلاب به آمریکا کوچ کرد. پس از چند سال فعالیت‌های پراکنده، در سال 1364 ارکستر روح الله خالقی را در واشنگتن تشکیل داد و به اجرای تنظیم‌های نو از آثار استادان موسیقی ایرانی پرداخت. فعالیت‌های ارکستر پس از چند سال به دلیل مشکلات مالی متوقف شد و خالقی در سال 1369 به بهانه 25مین سالگرد درگذشت پدرش به ایران سفر کرد تا کنسرت‌هایی را رهبری کند. مقام‌های وقت اما به او به دلیل زن بودن اجازه رهبری ارکستر روی صحنه را ندادند. با وجودی که من حاضر بودم مقنعه سرم کنم، روپوش بپوشم و حجاب اسلامی هم داشته باشم هنگام اجرا، ولی به من بازم اجازه ندادن. بعد دیگه خیلی خواستن محبت کنن، گفتن خیلی خوب میتونی شما کنسرت بدین برای خانوما. من گفتم من هرگز این کارو نمی کنم که بیام برای خانومای برای یه عده خاص برنامه اجرا کنم. اگه من کنسرت میدم باید همه آزاد بشه که بتونن بیان گوش کنن، چرا برای خانوما؟ گلنوش خالقی در سالهای بعد برای حفظ آثار پدرش مرکز هنری روح الله خالقی را در آمریکا تشکیل داد که موجب نشر چندین مجموعه از آثار خالقی در ایران و آمریکا شد. بسیاری از آثار خود او اما هنوز منتشر نشده.
لوریس چکنواریان رهبر ارکستر و آهنگساز از تهران با ما هستند. آقای چکنواریان، میدونم شما رابطه نزدیکی داشتید با خانم خالقی، کارهای ایشون رو دنبال میکردید. بهتون تسلیت میگم، خارج شدن از زیر سایه نام روح الله خالقی از مشاهیر موسیقی ایران آسون نبود، ولی خانم خالقی، گلنوش خالقی، تونست این کار رو بکنه. برای اول خیلی متاسفم در گذشت گلنوش خالقی. موزیسین فوق‌العاده خوبی بود، رهبر کور درجه یک، آهنگساز و خدمت بزرگی به موسیقی ایران کردن و یکی از بزرگترین خدمتی که کردن که کارهای پدرشون رو استاد خالقی رو جمع‌آوری کردن و خیلی خوشحالم چون وقتی من استاد خالقی رو آشنا شدم از توسط خودشون و من استاد کمک کردن که من بتونم روح واقعا روحیه منو قوی کردن که بتونم رستم و سهراب بنویسن، یکی از کارا خودشون به من تقدیم کردن که سویت ایرانی که من سالها این سویت داشتم خواستم اجرا کنم و وقتی دیدم که خانم گلنوش خالقی این جمع‌آوری میکنن کار پدرشون، یک اثر کم داشتن تو مجموعه و من متوجه شدم که همون اثری که کم داشتن همون اثری است که من دارم دستخطشون و همین چند سال پیش فرستادم و کامل شد کار استاد خالقی. گلنوش خالقی موزیسین، پیانیست خوب بود، رهبر کور خوب بود، دینامیک بود، خیلی شخصیت قوی داشت و من خیلی مدیون هستم چون در موقعی که من با کارل اورف اونجا کمک کردم استاد کارل اورف که من بتونم رستم و سهراب را در سالزبورگ بنویسم، خود گلنوش خالقی هم در سالزبورگ بودن و به من از لحاظ شعر موسیقی وزن شعر شاهنامه رو به من واقعا کمک میکرد در این راه و هفته ها نشسته بود و اینا کپی میکرد و به من توضیح میداد. ولی خب بعد متوجه شدیم بعد از سالها که در اپرا نویسی شعر در خدمت موسیقی است، نه موسیقی در خدمت شعر، مثل این که در موسیقی ایرانی است و خب ولی خب من خدمت بزرگی، یه کمک بزرگی به من کردن. بله. موزیسین من درجه یک بودم و من افسوس می‌خوام که نیستن، افسوس که نگمایدن ایران و کور تشکیل بدن و اینجا رهبری کنن، افسوس که ما بین ما نیست. گفتید که در ایران اینطور بوده است که موسیقی در خدمت شعر بوده، به خاطر اینکه شعر خیلی پروبال پیدا کرد، تبدیل شد به هنر غالب. فرهنگ مردسالار هم در ایران خب بسیار ریشه داره مثل خیلی از جاهای دیگه دنیا. او اولین زنی بود که رهبر کور بود، از این نظر چقدر برای ایشون اعتبار قائلید و این کار رو چقدر کار بزرگی میدونید؟ کارش خیلی خیلی بزرگ بود چون تحصیل کرده بود، بودن رهبر کور که قبلا خانم‌ها بودن که رهبری میکردن ولی هیچ کدومشون تحصیل کرده واقعا اینطوری در سطح جهانی نبودن. گلنوش خالقی در فارغ التحصیل آکادمی سالزبورگ بودن و اونجا و تمام رپرتوار کلاسیک رو یاد گرفتن، همینطور تئوری موسیقی، همینطور آهنگسازی و موزیسین کاملی بودن. و افسوس که نتونستیم از استعدادش، از هنر خودش کاملا استفاده کنیم. حیف. شما در ایران هستید، خب ایشان در آمریکا بودن، خب زمینه کار ایشون در ایران فراهم نبود، در گزارش هم بهش اشاره شد. از این نظر فکر میکنید که چقدر موسیقی ایران ضرر کرد در این 40 سال؟ موسیقی ایران خب ضرر موسیقی، اولا باید متوجه بشیم که نداشتن بودجه خوب برای موسیقی و کور این ضرر بزرگی است چون ویترین هر کشوری در دنیا، هر کشور تمام دنیا بخاطر همین هم اروپا، آمریکا بودجه بزرگی هنگفتی برای موسیقی میذارن چون ویترین هر ملتی موسیقیشه و موسیقی کلاسیک به خصوص.
و خب این موسیقی کلاسیک ما نمیتونستیم انجام بدیم اینجا. در موقع قبل از انقلاب خب ارکستر سمفونیک بود که خوب بود، بعد ارکستر مجلسی بود در رادیو تلویزیون حمایت میشد و کور بود همونطور که اشاره کردن، ولی متاسفانه با نداشتن بودجه خوب، نداشتن سازهای خوب، نداشتن بودجه حقوق خوب برای موزیسین ها، مجبور میشن موزیسین ها شب و روز جاهای دیگه کار کنن، 2 ساعت اینجا 3 ساعت اونجا، و هیچ موقع نتونستیم واقعا موزیک را در سطح جهانی ما رو خودمون نشون بدیم. من امیدوارم که در آینده نزدیک بتونم واقعا متوجه بشن که موسیقی چقدر مهمه برای فرهنگ یک کشور، چقدر مهمه، به خصوص موسیقی کلاسیک. و نمونه همون که مثلا چین، ژاپن و کره بعد از جنگ در وسط چند صد موزیسین از خارج آوردن کشور خودشون و در عرض 50 سال تونستن اون موسیقی رو رایج کنن و الان بهترین ارکسترهای دنیا رو دارن و ما میتونیم این داشته باشیم، ولی متاسفانه فعلا کمبود حقوق برای موزیسین ها، کمبود سازهای خوب، اینا نمیتونه ما واقعا در به دنیا هنرهای خودمون رو نشون بدیم، با اینکه بچه‌های خیلی خوبی هستن که ساز خوب میزنن، ولی خب هنر دیگه هم باید اساتید از خارج دعوت بشن که یاد بدن. انشالله که این به زودی این یه نفر پیدا بشه، دلسوز بشه برای این کار. بسیار بسیار ممنونم از لوریس چکناواریان، رهبر ارکستر و آهنگساز از تهران با ما، و باز هم به شما تسلیت میگم از دنیا رفتن گلنوش خالقی، موسیقیدان ایرانی و فرزند روح الله خالقی که در سن 80 سالگی از دنیا رفت. و خودشون خیلی خیلی الهام بخش بودن در زندگی من، در کار من، و من روح شاد و تسلیم میگم به خانواده‌هاشون. همینطور که به همه که رفتگان میگم، شما رفتین بر نمیگردین، ولی من یه روز میام شما رو میبینم. ممنونم از لوریس چکناواریان و با آرزوی سلامتی و طول عمر برای شما. البته به پایان این برنامه 60 دقیقه رسیدیم. این برنامه رو و همینطور برنامه های قبلی ما رو میتونید در وبسایت ما و همینطور در کانال یوتیوب ما تماشا کنید. ممنونم از اینکه برنامه 60 دقیقه رو تا آخر تماشا کردید.